رفقا سلام، این یه T13X و دوستانی که دارن میدونن که ایرفون متوسط رو به خوبیه، ولی خب خیلی وقت دچار مشکل میشه و ما میخوایم ریست شدن این ایرفون رو به شما آموزش بدیم. پس با اون همراه باشید. فقط واسه ویدیو خیلی زحمت میکشیم، حمایت کنین، لایک، کامنت. این ویدیو رو هم واسه میگیریم که شاید یه روز یه نقطه، یه جایی، یه مکانی به درتون بخوره. بریم ویدیو رو ببینیم. حالا همونطوری که میبینید وضعیت T13X روی تبلت من کانکت. واسه ریست کردنش حتما میذارمش داخل کیس. T13X رو از داخل تاریخچه بلوتوث هم، حالا اندروید، آیپد، آیفون فرق نمیکنه، کلا پاک میکنم و این دکمه‌ای که روی کیس قرار داره رو به مدت 10 ثانیه نگه می‌دارم. طبق گفته خودش 10 ثانیه. چشمک زد. الان همینجوری نگه می‌داریم تا چراغ روش چشمک بزنه و چشمک زد. ریست انجام شد. حالا به همین راحتی اگه مشکلی داشته باشه حل میشه و میتونید حالا به دستگاه جدید پیر کنید یا اینکه به دستگاه قبلی خودتون که دچار مشکل شده پیر کنید. و ممنون دیگه ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. حمایت می‌کنید، لایک، کامنت، اشتراک گذاری ویدیو. اگر هم به درتون خورد حداقل یک کامنت واسمون بذارید و خرید وبسایت خودمون به روزگار باید. خدا نگهدار.